السلام علیکم یارو دوستان محترم ابونچه کانال ما. این چیز برای ما نو نیست و ما اصلا کاری بار خارجی قشلاق در محصول اصلا گیریم. پخت کاری است که ما امروز انشاءالله 10 مارس پخت رو کشتن سر کردیم با راهبرداری پدرم. خدا دولت دادم و زیاده گردانه در بالا سر ما همیشه زنده باشم. خدمت ما بسیار کرده، ما بسیار در اینجا نیم. من بابا جانم آدم حلال کار، کاراش هم در مناسب. بسیاری آدم همیشه انتظار میشن که از کار خالی شونده برای ما بگیم که پخته ما رو کارم کارم. کس بیاد؟ آب دارم. زیانم رحمت الله دائم در خدمت است. نه یکن میونش سخت بسته کار کرده. آبای بیبان نپرتایم رحمت الله در لینگو میریده. این خدا خود در زمین در حجم دیگه هکتار انشاءالله این سال نقشه کردیم پخته شینانیمون و سهم خودمون رو به همین دولت بذاریم. با همین پخته و استحصال دولت ما اصلا پخته کاری است. تخم پختی ما مثال تخم فرغانه همین جاهای ما گویم همین کانال سیبا همین زمین ها فرغانه بهتر میگوین از متخصصا. همین یه وقتای برف بود من گفتم کاش که نخود ها برای این نخود ها هم از برآمد است. من ماشاءالله امیدوارم که حاصل فراوان تر همین زمین بیکار خوابیده بود گرفتیم. این آب نمی بیاده این دوره شروع ها بالا آب می آمد حاضر آب نمی بیاد اینجا گرفتیم نخود کاریدیم اینجا. این نخود للمی است که اما همین خدا همتون سلامت دارد. کسانی که دهقان باشند در کشت کارشان الله برکات دهد. خصوصا ما دائم دهه رمضان به فکرم برآمد دهه رمضان است. الله هم گناه ما بخشد و هم در کسب کارمون برکات دهد که به امید این که همین یک رزق زندگی ما خوب میشه. گفته همین زمین های صحرا را کشت کار کرده از پشت همین نان حلال میخوریم. باقی سربلند خانه آباد باشید. پادپیسات و لایک رو دریغ ندارد.